دخترم فقط دعا کن احمد به سلامت از کشور بیرون بره. داداشم چقدر خودخواه بود. اون برای من هیچ کاری نکرد. همین که یه مشکل براش پیش اومد فرار کرد. سانا الان وقت این حرفا نیست دخترم. این چه حرفیه که میزنی؟ فعلا دارم میرم بیمارستان پیش مریم. خب مامان هیچ کس نمیذاره با مریم ملاقات کنی. دخترم اگه تلاش کنم که ضرر نمیکنم. در ضمن در رو از داخل قفل کن. فهمیدی؟ من زود برمیگردم. نه داداشم نگرانمه، نه مامانم نگران. یعنی من اینجا آدم اضافیم. بله. الان حال عروسم چطوره؟ بهتر از قبله. پس کی مرخص میشه؟ لطفاً اینو از دکترش بپرسید. نه لطفاً بیمار رو اذیت نکنی. نه من اذیتش نمی کنم. فقط آروم و یواش بیدارش میکنم. فقط یه دقیقه میخوام باهاش حرف بزنم. فقط یه دقیقه لطفاً. شما اصلا اجازه ندارین حتی ملاقاتش بیاین. پس من چطور اجازه بدم که باهاش حرف بزنی؟ پرستار میدونی این فقط عروسم نیست بلکه برادرزادم هم هست. خانم شما باید خجالت بکشین. به خاطر کارهای شما این خانم دیگه نمیتونه مادر بشه. همین الان برید بیرون. نه من همینجا میمونم. به هیچ وجه اذیتش نمیکنم. باهاش حرف نمیزنم. فقط همینجا کنارش میمونم. فکر کنم باید دکتر رو صدا بزنم. نه. باشه من میرم. دکتر رو صدا نزن. من میرم. خیلی خوب. خدا کنه این مریم بمیره تا از شرش راحت بشیم. دستی زندگیمو نابود کرد. وحید خیلی خوب بود. خیلی هوامو داشت. خیلی منو دوست داشت. هرچی میگفتم قبول میکرد. ولی به خاطر این دختر الکی از دستش دادم. چی شد؟ بالاخره اومدین؟ خیالتون راحت شد؟ هیچ فایده‌ای نداشت. مریم خوابیده بود و پرستار اجازه نداد بیدارش کنم و باهاش حرف بزنم. کافیه. مامان دیگه نیازی نیست همش اونجا بریم پیشش. اگه نرم و باهاش حرف نزنم مشکل بزرگتر از این میشه دختر. آره خودم میدونم. ولی داداش از اینجا رفته دیگه هیچ کس نمیتونه ازش شکایت کنه و بهش ضرر برسونه. نه تو نمیفهمی. اون پرستاره که غریبه‌ام بود بدجور عصبانی بود. حتی با هم درست حرف نزد. اگه دکتر صدا میزد نمیدونم با هم چی کار میکردن. در ضمن سنا یه چیزی رو فراموش کردم بهت بگم. دیگه چی مونده که میخواین بگی؟ مریم دیگه هیچ وقت نمیتونه مادر بشه. ولی خب یه جورایی خیلی خوب شد مامان. یعنی داداش که نمیخواد کار کنه. حالا چه برسه واسه بچهش زحمت بکشه. این خوب شد. به نظرم خیلی خوب شد. مریم دیگه باید تا آخر عمرش کار کنه و مخارج این خونه رو در بیاره. ولی به نظرم دیگه هیچی مثل قبل نمیشه. مامان بذارین یه چند وقتی بگذره. همه چی درست میشه.
مسئله انقدر کوچیک نیست سنا، تو اصلا نمیفهمی. این مسئله خیلی بزرگه. برای شما که همه مسائل بزرگه به جز یه مسئله. چه مسئله‌ای؟ ولش کنین. اصلا دهن منو باز نکنین. حرف زدن با تو بیفایده است. من به احمد زنگ میزنم و همه چی رو براش تعریف میکنم. بفرمایین. اینم گوشه داداش احمد که اینجا جا گذاشته. حالا چجوری میخواین بهش زنگ بزنین؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.